آموز سراغلی اومده تیرش عمل کنه الان با قاسم وردش دویدار هیان بیانی رو آقا پژمان هم طبق معمول هرچی خرید ریزه منزا الان میرسه بگاه عالی خیلی اینی که دن کار پژمان نگین واقعا اینه میشه نایو واقعا کارش جند کاری یعنی این خرید ریزه منزا زنیزان رستوران چون خیلی دیر رو الان ساعت 12:30 وقت نمیسی شو غذا درست کنیم الان رستوران تاکسی غذا درستی شو فقط چیز درست کنیم تا بیان شیگام بیا ایدین هم سرش کنم ترسیمه؟ این روز بگیری؟ نه حوصله بردار اینا قدیرو کردی؟ اینا قدیرو کاری که مردمش فراتش جفا بکوی داشت در یه بعد سر میمونی داشتم فراتم پینام سری میشه قطیت ستاره واتسا که همش من تازه میگشتم من شده چه تموم؟ واتسا یه لنز آمریکایی اصل سرش به قول خانم دویدو لنز آمریکایی بسون سرش بعدا برم مجبور دام با خدا اگر نگسید باید سر الان عملش که ممکنه نیبی؟ شد آدم موین توش دست ساعت بود نشید الان واتسا بوده؟ دوباره بابرتش؟ ساعت قطعش یه قطعه چی خوابش و چی دست رو کنید آتان خیلی نیایه نیایه تا؟ نه از نیانی رو با زرده میشو گرون سی کوریش رفتن سیکار برو اگه باید موزنی تا رو برو کنه حدث فرد داره آزان آقای که آزاده محمدی نه ماتسا بوتری میگم بوتری هم تیرش عملی بودن اینو برادرده نیست کنه چیز را تی دو ساعت تا دروی کنه دروی کنه اصلا کوریم من خب این هم سوالات سوالی کافی که عمل زید و چقدر تو میلو؟ ما یه سمون الان 56 رو ادیکمای 10 اشکنیاتی؟ بیان واسه نه یه سری زنه مثلا دوش برزانه و زینه من یه سری زینه آقای برزانه دلار نه این برجه که هم سرشون گفت آقای جاده سرشون؟ یه هستیش یکی توی ببره ما خب میگفتم ما خمونه زنده دارم اگه جمعه دید این اون داره زمین بزرگی خانسرشون
خیلی خیلی قرص علیشی نخیلی کی داد؟ دیگه برنامه من اساسا نامفر. بیمارستون یا اصلا نامبری که نامه. ما چهارمانی کیت میخواست بقیه بیمارت چهارمی گیشور نامد Aşağı bir olsun. nasıl çekeyim? Ela bir kal. Ayna nasıl kullanan bir ayda bez. Maaşı şınav koyuna Hemen hala az bas kilomuz takside zunna. ayna her uçan da bu bu yeri bu te hoşi bu te mali var. Aşk etsin ki bu taksiye de var. من میشه چی داری؟ نه یه اصلا زرا کاملا نهار دارم پیامدن در که کور آخر جشن بزنی؟ جو سرا آره چه زحمت کشی؟ دیر زنده میخوام از راست شانسی عیس رو کنم ادرا کنم تیم فانک تامه زوم میبرم سلام Ama bu sene tamamıyla یه بار بوز بامبوه tamam. حالا Bu gavbendi sen zaten bu gavbendi. و جشن خورده سخت Tamam. بوسری خوبه اون یه خورده گیره من زمشید و آکم اینو سخت Come te ci non sei, ma siamo perché facciate che temo. Questo ci porta a non mangi cose, se pronti. آموزرا اول فشار زیاده بیا برس خدا نهار بخیر. با آش بخور سوپ بخور سوپ سوپ سیت خوبه غذا سر نباشه. سوپ بردم تاکسی به ما که ماشینایی نیوا دیگه تو برید تو خرید
پیلوشتی سی عملش شد برام پیلوشتی سی عمل یا نه؟ سراب مریضان سی؟ نه در وقت بیفتار می تاسی دین داره دست دنده فقط یه فکر خوبی کردی که تو نجرده ده تحت هوی الان یکی مثل بگه آرن رو بگیره بقیه آن خیگان نانو تینه ما سیری یعنی فلان اشهدی ازای که بگم دست در نکنم از دو خواهد بود بدن از نیجه بردتون نکنی بگو خیلی روی نه نمیتونیش از اون بود بگه نه ده دشت میشه ما بشه خوبی سرات ای خدا شکر. سلامت از غذا بخره الان اینه بمیدون همسایه بخرش خراب بگوید خلوه بشه متخلوه بشه ما سراغ یه ساعته وقت داریم چندی؟ یه ساعته خب بخوش تا یه ساعت بعد نماز یه ساعت. ترتیبش بشه یه ساعتی کتاب تیمون بگیرنده دیتم خوب گوده کنه این نماز بخونی؟ آه نماز بخونی تا دیتا بود الان ساعت 3 ها نزدیک به 3 خب سوا اویا صبح ساعتی باقی بیاشون کن نه لکی حوصله‌ام سر خوابم که گویی چی اول مایتین را بشه اوی گرفتیم 3000 لیتر وسی را ده دوشینه راست شانسش یه طرفنه تامنی ایره یانه ان را احتمالا نشتیم ساختنه میره بتونم چون کارسان که هم خیاطی سوسیه این تاکسیده اصلا گاهی بوم بکنم بینیم با دکتر زهی چه؟ زنا رو اموس او نبی گوسن جیری بی راه نزیان گفتم او چه میای حالا که گوسن بره فرال فقط یک 5-6 داره فقط بابام که خوبم زنو بزرگی زنان کار نبود اصلا میوان رو تصادوی یا هایی که زنان ولی فعلا صبح یک تأکیدی زمان طبیعت برای نمایر او سی استخ هستی خردن نبود آبی آب سوزنی نه؟ توی باغ خیلی سیاب بیسی خسته رمزی اصلا نمید بالا ولی یه بزرگ دیگه نمید یعنی از این سر تا اون سر یه پوزی که نمید بیرش ساده کنید ماسی مصرف کنید گیریا نه ایزنام خواده خرزار سراغ
قاطیات زیر و بیره تکیش هست اون بار با اون خود جیسا راحتی بابا نه؟ خود سیکنی راحت در نبود بازی نشد جاو دی نه سیکنی بعدش تو من همانو که گوشا بود نام دیگه دوباره هم بره؟ ببین نترم نورو سکایی اونه بالای داره یه دفعه طلاق به رایش که بره میخوام خود میتونم زنده خمه دیگر کنم ولی عنده هید بره دیگه نخواه دوستان میگن بسونه در بره یاده نمیده الان سراغ با برسی بازرسی آخری همون سراغ تاکسی منتظر تا همون سراغ Question back you back. برو بره تا ایسه در منتظر موره موقع با ها بره آشو زنبیل نام بالا تا برگشتن رو بیان بره اگه زنده اساس اون کارشون بیاد تیمی همون سراغ خشمه تاکسی تاکسی خون زنگ من آشو خدا خدا محمد از آبا خیلی برید محمد بچه نه از آخان کن سراغ خیلی مهربونه خیلی موقعی که ما روستای دزی بیریم کلن با قاسم و این هنو نزدیک هم خیلی هم مهربونی واقعا همیشه اخلاقش عالیه الان یه دقیقه ما رفت که همسامون نشست انگار چند سال یه دونش نام این عملی که انجام داد یه لنزی ننسه شده نه حالا زیاد در باش اطلاع نه ولی زیاد هزینه ناره و شو گفتم اپیلی لازم داریم تا سوت زور کنم اون نیخه احترام خیلی خیلی ویژه ایست آمود سراغلی قائلم یعنی هر چیزی که بگو ننیره خواستم هم واقعا بسیار خوبه همین که برو شهر داره یا بیمارستون کارل شیکنه اینو خیلی خوبه پایم او بخره
این میشه تو که این چند تا شد دیگه. تمام o گنیه رو کند فعلا خاک خالی. حتی من اصرار چه تاواستم گیخوام کلم بمونم کاری با گلم ندارم فعلا که واسه از این کار باشن قرار دادم داره از دلش خواست دلش هم نخواست بره هیچ مشکلی ناره چون آدم زیادی خانجانیه یکی داشته یکی دوتا یکی نمارو سوتا یه بریه میرو امینه لشت او انخ دارن علف انخ دارن اینا دستی سمتان نفرق شباعت یه قسم کلم برداشته بود این چیزی که نقشه با کلم برداشته بود هستی بود یه شیردوشی که با نسبه بود که گاه از دور بیان داخل شیردوش یه دوخته ببون و برن این مشتبه گاوندیه الان با بود تغییر کار بریش بری مثلا بوریستر یک کار دیگه یا نه یا مثلا بوریش پروار بندی یا نه ولی رو مال گاه شیرده یعنی با گاز افت کنی شیر تولید کنی تا بتنی سند رسمی بزنن سی یه خورده دنج فنج داره کار داره یه بابره دنبالش حالا به مزه چی دستم آزادی شروع کنم یه دونه درست کنم خیلی کار داره ولی پیلی خواهم دستوانم فعلا ما ثبت کردیم حالا گاه خرم ریزه میرو خیلی خوبه همه منبع درآمدی داری فروش شیر قیمتش خوبه خوشی شغل خیلی خوبه دیگه لازم نیست مثل بوم هر روز بری مثلا کوهستان و برگردی بسن بهتر یه قسمت هم ترایتور بیارم اینه کلم باغ بزنم الان شده پیاگ گوسن نار ما او اضافه یوریم بیترین باغ بزنیم اگه ترایتوری جیرون بیار اینه کلم سین کرته بندی کنه که باغ بزرگی بزنم داخل گومی بردل اینه همه شو کنیز کنه بزنم میزیزم بالاخره مرتب شو کنم برن دنبال ترایتوری هم که دستان داشته باشی کرته بندی کنه جیرون میاد
بودیم اصلا یک بار تا حالا نبینه تمیز کنه تو بگو یک بار من ناشورانسه یه قد تنبدن که یعنی هم میره هم زینه پردش یعنی ما قولت تو همه تا یه مایه تمیز نکنم اونی هیچ وقت تمیز نکنم هیچ وقت دست یه راه رو مشترکه بالاخره هم ما شدیم بالا هم میره حالا زینه بارداره این میره نه بارداره من 5 دقیقه کار داره یعنی از 0 تا 100ش 5 دقیقه ایزی ایزی رویم بزنم این منطقه جلو المقابلون هزینه او مثل تعلیقات سوریه گرونه ارزونه زیر قیمت خیلی کمی داره او گاز نه گاز قیمتش زیاده ولی او نه هیچ زیاده هم مثلا گاز خیلی زیاد بیاد یه خونواده که 7-8 نفر بود مثلا 15 دلار یا میگم که خیلی زیاد بود 7-8 نفر بود مصرف زیادی داشته بود 15 دلار مشکلی پیش اومد نمیتونستم تا آخرین عمرم یکی خوب خیلی استفاده نکنم
این درخت له زمشید و اشرفینه موقعی که اینه درست کردن کاشتن دیروز که اشرف و من گفت آغاز رو خوش نبود چند تا فکر کنم 6 7 تا کاشتن فقط همین 4 تاش سوز چه میگم چه زوگیه بد سوز کرده ایچی میبر را بعدا یه نخیچی برنامه دیوار که صاف را باید همسی ما او خردن رو میگن او استخ تا بینم صبح او یا نه بیل مورد علاقه من دام فرزانم حتی خوش خشش موری من متوجه بیام دامش یه اشرف هم دام گفتم ناباید نوری چون زنه همیشه خش بگیری ها خیلی همین ساعتا منسی بسن یکی تو داری خراب بود اون اومدی به موقع آیدم شما در اصلا آموزرا چند سال پیش تیرش عمل کرد امروز دوباره یه تیرش عمل کرد ولی عمل ما چند سال پیش کامل سی بوم انجام ده یعنی حد تیرش هست سیش عمل کردیم الان خوبی تا الان حالا خواهد درد سر بود فرزانم ولی مخوام مخالفیان که سن چند ازداد کنه ولی خب نعلشتن ازداد دادن عروسی کنه الان شرایطش بد نیم میرشن آدم بینی خوبه جمله بچه خوبه ولی نظر اون جایی که هستن زندگی نخوره عبی من دور اطراف شهر یا بالاخره یه روستای بهتری که امکاناتش خود بیشتر بود بهتر بود از آن زینه قدیمی نیست یه مدرنیه نه با اون جا زندگی کنه ولی خب ما زرباش نگم به آن دخالت کنم زندگیش روستا زندگیش خراب بود یا هر اتفاق دیگه بیفته گردن اما دل میخواست در کل دل میخواد بیای یه جای مثل ایر زندگی کنی یا مثل همون جای بوم یه جای بیت بالاخره دسترسی دویدار داشته بون الان چند روز شون برم خوشی خورده مریضاله رفت دویدار چند تا مریضی گرفتشه چه بدهش سر رو بیه و یه چیستی دار بانو خود ای باید بیا بره دویدار درد سن لو رسان دویدار هیچی نه یه روستایی مسئله بعدی هم چیزی تو بگم که خیلی یعنی چند رو همه کنالالی هست بود یعنی فقط ما نبینه خیلی های دیگه هست رو بین ایشای موقع این حمایت کنین خیلی خوبه امیدوارم که نه فقط کنال ما هر کنال دیگه اینه که سیری کردین سری پیداش کنین لایک کنین مشترک شو بون زنده خیلی مردم اشاری روستایی و همین کناله بسته داره یعنی منبع درآمدی این نارن اکثر شد حالا میخوام ترام گیریم و او چشم از فرانی گم یوتیوب هم درآمد درستیم ولی ترام بازن خواهم طوری همونشی که من نظام درآمد داشته مختلف طرف ولی یه پاره واقعا سیشو سخته این تمام منبع درآمد شد همین کناله حتی چیشا خیلی داد داشته همین چند را اعلام خواهم خیلی ما کانال ما دوباره پیدا کردین لایک کردین سیر فیلمت کردین خیلی ممنونتونم دیگه سعی کنم تازهش دارم یعنی همشون رو میخونم تمام نظراتتون رو بخونم دوران خیلیات دل تو خواهر شهر برگرده با ما زندگی کنه ولی
فعلا نیگو واقعا. من مثلا موقعی که میخوام رفتم سی اشرف تقریبا 9 سال 10 سال پیش رفتیم خواستگاری، شاید هم بیشتر، شاید هم 11 سال برای حضور زنان. موقعی که ما رفتیم رو اصلا هیچی نداشتن، یعنی همین هونه زاره که بومم میه اتاق میه پذیرایش میرم دویم بوم و زمشید و حاتم و کیانوش و همه من یه زاریم بغیر قدیر زدای زندگی یا اولش پشت تو مزاره بی یا اونی دو پشت همون تو بی زاره بی بعدش هنچون ایرو. ولی اشرف هیچ مشکلی نداشت اصلا با من نوزاد کردیم اخت کردیم یکی 2 سال ما نوزادی بریم مثل او مثلا حاتم شکوفه که با نوزاد کرده ما جشنی گرفتیم ولی عروسی رسمی نکردیم. بعد تقریبا 2 سال عروسی کردیم. اما این ساختن یعنی قدیم هم مردم توی گلی هم زندگی کردن با چند بچه دیگه اصلا خوبی اشرف واقعا خوبی توقع زیادی نداشت ولی کم دیگه هونه خاص و زدای خاص و مثل همین رفتن سکار گم چند سال سکار بیام نه که الان نخواستن کار میکرد من میشه گم سکار بیام کاری کرد ولی دیگه سعی کردم یه خواه فشار خون بیارم مثلا مرخصی کمتری من یا آسان سکار تا زیتر یه هونه درست کنیم. به نظر همین فاصله چی داشتیم هم یکم باعث که رابطمون بیشتر خراب و خواهد سرد بود نسبت بیاک. الان میگم دلم میخواب یا دلم ایخواه ولی نیترم قولش کنم چون که میه شرایطی که باید با من میره برم که هی باید برفتم هی نیوم هی میرفتم هی نیوم الان دل شیخواه بیا ولی من نیلم بیا یعنی باید تاوسه که بفهمم ته دل شیخواه بیا اونه که درست اونه که الان داخلشه یعنی خوش بازن گوسن فرا خوش شریکشونه از درآمد یوتیوب سهم داره یعنی طبقه بالا حاتم اصلا باشون نبی مثلا حاتم نبی کیانوش نبیست نگم سهم ندارن ولی به طبقه بالای اونه که درست شدن الان سهم نارن یعنی اشرف و خورشید و زمشید و به اون میننه حاتم و کیانوش نیستن حتی خب خانسیشو زمین بسونن دنبال یه سنی باشو هم سنیسه چه کامل زدا بود هم شریک حساب بود الا خانسیشو یه زمینی بسونه کم بسازن سیشو الا فعلا چه کنار هست به درامت شده هر وقت که اشرف تصمیم رو اونه نویل کنه کامل بالاخره ما ایره اونه اضاف داریم الان حاتم هم که بخوابی های طبقه پایین اواسی خوش اصلا این مستظرم قراردادش تموم چی کنم یه تمدیدش نکنم کیانوش هم بیابرم یعنی از نظر هونه ای ما الان هیچ مشکلی نریم اصلا لازم نیست اونو دوباره زمین بسونن هونه درست کنن این همه خرج و هزینه ولی خب وقتی خشو دلشو خواد نیان تیمو یا اون فاصله داشته و من میتونم بیام برای اصرارشو کنم که برگردن خوشونه بالاخره علاقه داشتن جوی ما هم خینیم اگر علاقه داشتن بیانی رو ما اصلا امضای کنیم میدونم که آقا اصلا هونه مال خوشید ما مثلا هونه خانسی زنده میگه میتونه این بس تا معیار بخواه کارم بخواه بزرگ جو بونه بخواه 20 سال دیگه همین طرح خدا میدونه چقدر هونه بساز کار کنی کار نکنی خیلی یا واقعا حرف که دل منه و دید روی هم منش نیسته از ساعت سیدن داشتیم پرسیم ما در